سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم سوالات مهمی در رابطه با پروستات رو بررسی کنیم. سوالاتی همچون علت اصلی بزرگ شدن پروستات چیه؟ آیا بزرگ شدن پروستات میتونه به حالت عادی برگرده؟ اگه پروستات بزرگ شده رو بدون درمان رها کنید چه اتفاقی میفته؟ و علائم هشدار دهنده مشکلات پروستات کدامند؟ و سوالات مهم دیگری در این زمینه رو پاسخ خواهیم داد. اما اولین سوال، علت اصلی بزرگ شدن پروستات چیه؟ علت بزرگ شدن پروستات ناشناخته است، اما محققان معتقدند که با افزایش سن مردان با تغییرات هورمونی مواجه خواهند شد و تعادل هورمون‌ها در بدن با افزایش سن تغییر می‌کنند و این ممکنه باعث رشد غده پروستات شود. آیا بزرگ شدن پروستات میتونه به حالت عادی برگرده؟ برای اکثر بیماران مبتلا به پروستات خوشخیم این مشکل قابل درمونه. برخی از افراد تنها با دارو کاهش قابل توجهی در علائم سلامتیش مشاهده خواهند کرد. اگه دارو مصرف نشود، پروستات بزرگ خواهد شد و به جراحی به عنوان گزینه درمانی در نظر خواهند گرفت. اگه پروستات بزرگ شده رو بدون درمان رها بکنیم چه اتفاقی میفته؟ در صورت عدم توجه به بزرگ شدن پروستات، مشکلاتی در دستگاه گوارش ایجاد خواهد شد. مشکلاتی همچون عفونت مجرا ادرار و آسیب مثانه و کلیه. 5 علائم هشدار دهنده بزرگی پروستات چیه؟ اول، نیاز مکرر یا فوری به ادرار کردن. 2، افزایش تکرار ادرار در شب. 3، اشکال در شروع ادرار. 4، جریان ضعیف ادرار یا جریانی که قطع و وصل می شود. و 5، ناتوانی در تخلیه کامل. علائم هشدار دهنده مشکلات پروستات چیه؟ علائم مشکلات پروستات به شهر زیر هستند: میل مکرر به ادرار کردن، در طول شب بارها بیدار شدن، مشاهده خون یا ادرار در منی، درد یا سوزش ادرار و انزلال دردناک می باشد. همینطور درد یا سفتی مکرر در قسمت تحتانی کمر، لگن، ناحیه پا یا رکتوم یا بالای رانها احساس خواهد شد. بهترین میوه برای پروستات کدامند؟ تحقیقات نشان می دهد که لیکوپن به کاهش خطر سرطان پروستات کمک میکنه. لیکوپن رو میتونی در غذاهایی مانند گوجه فرنگی، زردآلو، گرفروت صورتی، گواوا و پاپایا یافت. همینطور در 1.5 فنجان هندوانه حدود 9 تا 13 میلی گرم لیکوپین وجود داره. چه غذاهایی باعث بزرگ شدن پروستات میشه؟ تحقیقات نشان داده که رژیم غذایی عمدتاً از گوشت و محصولات لبنی استفاده می‌کنند در خطر بزرگ شدن پروستات خواهند بود. این امر به ویژه در صورتی که فرد در رژیم غذایی خودش سبزیجات و میوه کافی مصرف نمی‌کنند. چگونه می‌توان مقدار هورمون پروستات رو در خانه اندازه گرفت؟ علاوه بر آزمایش خون که بیشتر در آزمایشگاه ها انجام میشه، به تازگی کیت های تست PSA در وبسایت های فروشگاه های اینترنتی عرضه می شود. استفاده از کیت تست به این صورت هست که با استفاده از یک سرنگ کوچک مقداری از خون رو از انگشت گرفته و وارد دستگاه کوچکی می کنید و این دستگاه قادر خواهد بود که نتیجه سطح هورمون آنتیژن پروستات رو در این دستگاه به شما نمایش بده. در واقع با استفاده از این کیت خانگی و تست PSA می توانید مثبت بودن یا منفی بودن جواب آزمایش رو در خانه به دست بیارید. آیا تخم مرغ برای بزرگ شدن پروستات مفیده؟ استفاده از تخم مرغ و گوشت مرغ در یک مطالعه منتشر شد. در یک مجله تخصصی اورولوژی ارتباط بین غذا و افزایش بروز پروستات خوشخیم بررسی شد و این نتیجه نشان داد که به نظر میرسه خوردن تخم مرغ و گوشت مرغ علائم پروستات رو افزایش میده. بنابراین در صورت امکان باید از مصرف اون اجتناب کرده و یا تعادل در مصرف گوشت مرغ و تخم مرغ رو رعایت کنید. آیا پروستات میتونه بر حرکات روده تأثیر بذاره؟ بزرگ شدن پروستات میتونه بر حرکات روده تأثیر بذاره، اما این یک مشکل شایع در بیماران مبتلا به پروستات نمی باشه.
پروستات در زیر مثانه قرار دارد، درست در جلوی راست روده است. از اونجایی که این دو عضو به همدیگه بسیار نزدیک هستند، احتمال این می رود که این دو عضو بر یکدیگر تأثیر بگذارد. چرا پروستات در شب متورم میشه؟ هیپرپلازی خوشخیم پروستات همراه با شب ادراری به دو دلیل اتفاق میفته. اول اینکه مثانه به طور کامل تخلیه نمیشه و دوم اینکه در بیماران مبتلا به خوشخیم پروستات کاهش جریان ادرار به وجود میاد که منجر به تخلیه ناقص مثانه میشه و در نتیجه وقتی مثانه خالی نمیشود ظرفیت مثانه کاهش پیدا میکنه و سریعتر پر میشه و در نهایت منجر به شب ادراری مکرر میشود. مردان باید در چه سنی پروستات خودشون رو بررسی کنند؟ در حالی که دستورالعمل‌های عمومی توصیه شده‌ای در این رابطه وجود داره، اما شروع پروستات تقریباً از سن 55 سالگی شروع می شود. حتی در مواردی که پروستات 40-54 سالگی هم دیده شده. همینطور اگر یکی از بستگان درجه یک مانند پدر یا برادر به سرطان پروستات مبتلا شده باشد، به احتمال زیاد علل موروثی میتونه اعضای دیگر خانواده منتقل شود. چگونه میتوان فشار پروستات رو کاهش بدیم؟ برای کمک به شل شدن عضلات پروستات و مثانه میتوانید از آلفا بلوکرها مانند ترازوسین یا تامسولوسین استفاده کنید. همچنین دوتایسراید یا فیناستراید نیز نوعی داروی متفاوت برای کاهش پروستات می باشد. در واقع این داروها هورمون‌هایی را که باعث رشد پروستات می‌شوند مسدود می‌کنند. همچنین از عوارض جانبی استفاده از تروزوسین میتونیم موارد زیر رو اشاره کنیم. عوارض جانبی همچون ضعف، خستگی، گرفتگی یا آبریزش بینی، کمردرد، حالت تهوع، افزایش وزن، کاهش توانایی جنسی، تاری دید، اسهال، درد یا فشار در صورت و همینطور بروز گلودرد، سرفه، تب، لرز یا سایر علائم عفونی می باشد. در چنین مواردی حتما باید با پزشک خود تماس بگیرید. آیا چای سبز میتونه پروستات رو کوچک کنه؟ کاهش سطح DHT خطر بزرگ شدن پروستات رو کاهش میده. کاتچین های موجود در چای سبز ترشح DHT و PSA رو تنظیم می کنند. اندازه و حجم طبیعی پروستات رو افزایش می دهند و خطر بیماری پروستات خوشخیم رو کاهش می دهند. برای پروستات روزانه چقدر باید چای سبز مصرف شود؟ در یک مطالعه مشاهده شد که بزرگ شدن پروستات در مردانی که روزانه 5 فنجان یا بیشتر چای سبز می نوشیدند در مقایسه با افرادی که کمتر از 1 فنجان در روز می نوشیدند کمتر در معرض خطر ابتلا به پروستات سرطان بودند. چه غذاهایی بزرگی پروستات رو تشدید میکنه؟ مواد غذایی زیر باعث تشدید بزرگی پروستات میشن: مصرف بیش از حد گوشت قرمز، مصرف تخم مرغ و گوشت مرغ، غذاهای شیرین، کافئین، غذاهای ادویه دار، لبنیات و الکل. آیا نوشیدن آب زیاد به بزرگ شدن پروستات کمک میکنه؟ اگه شخصی دچار پروستات خوشخیم می باشد، باید سعی بکنه با کاهش مصرف نوشابه یا نوشیدنی های انرژیزا و کاهش کافئین به بهبودی بزرگی پروستات خودش کمک بکنه. همینطور اجتناب از کافئین میتونه تفاوت زیادی رو در سلامت ادرار ایجاد. نقش اصلی حنا در درمان پروستات چیست؟ استفاده حنا برای درمان پروستات بسیار ساده می باشه و روش درمان نیز ساده است، به این صورت که ابتدا باید یک وان یا تشتی رو با آب ولرم پر بکنید و داخل آن حنا بریزید. 20 دقیقه تا نیم ساعت در وان و یا در تشت آب بنشینید. یکی از مهمترین خواص حنا دفاع در برابر عفونته. حنا میتونه به بدن کمک بکنه تا دفاع قوی‌تری در برابر عفونت داشته باشه و این باعث میشه که باکتری های مضر به تدریج از روی پوست ناپدید شوند. در واقع این یکی از مهمترین خواص حنا برای جلوگیری از باکتری هاست که در اثر برخی عفونت ها در بدن ایجاد میشه. خاصیت حنا از بین بردن باکتری های پوستی می باشد.
دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت ها و نظریات خودتون رو در رابطه با این ویدیو در پایین در قسمت کامنت برای ما بنویسید. همینطور فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.